This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 24. بشنوید و تکرار کنید. خواندن. ماشین من 4 در دارد. 2 در قسمت جلو و 2 در قسمت عقب. در جلو سمت چپ مخصوص راننده است. 2 در عقب و در جلو سمت راست مخصوص مسافر هستند. سپر جلو جلوتر از چراغ‌ها و سپر عقب عقبتر از صندوق عقب است. شیشه جلو روبروی راننده و شیشه عقب پشت سر اوست. دنده در طرف راست راننده است و ترمز دستی در طرف چپ او. گاز، کلاچ و ترمز زیر پای راننده هستند. یک چراغ کوچک بالای سر راننده است. بعضی از ماشین‌ها فقط 2 در دارند. یکی مخصوص راننده و یکی برای مسافر. بعضی از اتوبوس‌ها 3 در دارند. 2 تا در قسمت جلو و یکی در قسمت عقب. شیشه‌های جلو و عقب ثابت هستند، ولی شیشه‌های 2 طرف بالا و پایین می‌روند. وقتی که شیشه پایین است، هوا از بیرون به داخل ماشین می‌آید و وقتی که شیشه بالاست، پنجره بسته است.